वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा ماشاءالله عجب جذبه‌ای داری. تمنا لطفاً از اینجا برو. باشه من میرم، ولی اگه تولد تو با من جشن نگرفتی من میرم و همه واقعیت رو به حسنا میگم. بی خیال علی شوخی کردم. خب مگه من چی میخوام؟ لطفاً قبول کن. لطفاً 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 یالا پاشو لطفاً دیگه بیا باشه بیا بریم بیا چی دارم میبینم؟ این تمنا و علی تنهایی دارن کجا میرن؟ الان میفهمم. یالا بیلا برو دنبالشون ببین کجا میرن. زیبا به نظر میرسه. یه بار دیگه ما دوتا با هم تو این رستوران. ولی امروز خیلی ناراحت شدم که رستورانمونو فراموش کردی. تو فراموش کردی که ما همیشه می اومدیم اینجا. من مجبور شدم یادت بیارم. یه چیزی بپرسم، تو واقعا یادت نبود یا نمیخواستی که یادت بیاد؟ تو یه جوری رفتار میکنی انگار همه اشتباه تقصیر منه. من تو رو ول نکردم، تو منو از دست دادی. واسه همین میخوام دوباره به دستت بیارم. یه چیزی بهم بگو، راست و صادقانه. تو این همه مدت یه بار واسه یه لحظه تو واقعا دلت برام تنگ نشد؟ لطفاً صادق باش. راستشو بخوای وقتی تو منو ترک کردی فکر کردم دیگه زندگیم تمام شده. ولی بعدش تو منو از زندگیت حذف کردی، مگه نه؟ حسنا خیلی به من کمک کرد. میدونی اگه اون نبود شاید امروز من زنده نبودم. میتونم بفهمم، اما علی امروز دیگه در مورد بقیه حرف نمیزنی. امروز فقط در مورد خودمون حرف میزنی. کیک، آره ببخشی.
خانم جان میشه امروز به من مرخصی بدین؟ چرا؟ یه کار مهم داشتم. پس غذا کی درست میکنه؟ خانم مگه نگفتین شام بیرون میخورین؟ آره این که درسته، ولی مینا خانم که خونه است. خانم ایشون هنوز نیومدن. اون هنوز نیومده؟ نه خیلی خانم. باشه میتونی بری. مینا هنوز نیومده. اگه اون پیش علی نیست پس کجاست؟ بی خیال، به من چه؟ همیشه ذهنم درگیر اون میشه. امروز تولد علیه، من باید به فکر علی باشم. خوشحالی من دیگه با اونه. تولدت مبارک، تولدت مبارک، تولدت مبارک علی، تولدت مبارک. ممنونم ازت، ممنونم. بذار کمکت کنم. این همه چرا؟ تولدت مبارک. حالا یکم هم تو کیک بخور، چطوره؟ چی شده تمنا؟ به چی فکر میکنی؟ چیزی شده؟ فکر میکنم که آینده این رابطه چی میشه. لطفاً قبل از جواب دادن یه بار فکر کن که حالا به جز من و تو یه موجود کوچولو هم هست. تو کی با حسنا حرف میزنی؟ چون که من این روزو خیلی نمیتونم پنهون کنم. تو چی میخوای؟ میخوای من همه ی خوشیه حسنا رو ازش بگیرم و از دستش بدم؟ و به خاطر ترس از دست دادن اون تو همه خوشیه زندگی تو از دست میدی. تو چی فکر میکنی؟ فکر میکنی من ناراحت نیستم؟ تو اصلا میدونی من هر لحظه‌مو چجوری میگذرونم؟ حتی نمیتونی فکرشم کنی. پس تا کی اینجوری پیش میره؟ بالاخره یه روز حسن از واقعیت خبردار میشه. اون زمان چه واکنشی نشون میده اصلا بهش فکر کردی؟ پس بهتر همینه که خودت همه واقعیت رو بهش بگی. اما اگه اون قبول نکرد چی؟ اینجا چه خبره؟ به تو چه ربطی داره؟ اتفاقا به من ربط داره. آهان، پس یعنی شک من کاملا درست بوده. تو بهتر سرت به کار خودت باشه. تو دیگه با تمنا هیچ ارتباطی نداری. اون هر کاری دلش بخواد میکنه، به تو چه ربطی داره؟ چی؟ تو چی گفتی؟ به من چه ربطی داره؟ این زنمه. بگو ببینم بهش چی گفتی؟ ببینم تو خجالت نمیکشی که داری به زنت خیانت میکنی؟
اومدی اینی؟ چی شده دخترم؟ امروز خیلی دیر کردی. کارم تو شرکت زیاد بود. خیلی خسته به نظر میرسی. بشین من میرم برای شامتو بیارم عزیزم. نه مامان، گرسنه نیستم. چی شده دخترم؟ اتفاقی افتاده؟ نه مامان، اتفاقی نیفتاده. اینی این صورتت داره نشون میده تو ناراحت به نظر میرسی. من باید به مامان بگم. نه، اگه بهش بگم الکی نگران میشه. در ضمن ویکی آدرس خونه رو هم بلد نیست. پس اگه لازم باشه کارمو ول میکنم. به چی فکر میکنی؟ چیزی نیست مامان، من خیلی خوابم میاد و خیلی هم خستم. دخترم بدون خوردن شام میخوابی؟ صبر کن من میرم برات یه چیزی واسه خوردن میارم. نه مامان، اصلا اشتها ندارم، فقط میخوام بخوابم. اینی بدون خوردن چیزی خوابید. این دختر منو دیوونه کرده. اون دهنتو ببند و از اینجا گم شو بیرون. حالا تو دیگه میخوای دهن منو ببندی؟ تو هنوزم زن منی. نیازی نیست اینجا نمایش برپا کنی. اگه هنوزم همسرت باشه بازم نمیتونی بهش زور بگی. برات بهتره که بی سر و صدا از اینجا بری بیرون. شنیدی؟ آی تو داری منو تهدید میکنی؟ درسته، میخوام ببینم تا کی میتونی زن منو پیش خودت نگه داری. بالاخره که باید برگردی پیش خودم تمنا جون. راحتت نمیذارم، یادت باشه. دارم برات. این واقعیت داشت. تمنا اون هرچی گفت واقعیت داشت یا نه؟ من دارم ازت سوال میپرسم، بهتره بهم جواب بدی. واقعیت داشت یا نه؟ علی اون همه چی مو ازم گرفته. منو میزد، تهدیدم میکرد. من چطور میتونستم زندگی کنم؟ من چیزی نمیدونم، فقط به من بگو که دروغ گفتی یا نه. نه، من به تو دروغ نگفتم. من بهت گفته بودم که اون منو طلاق داده. حالا که من مدرکی ندارم خب پس چی کار کنم؟ ها؟ اون از همین موضوع داره سوء استفاده میکنه. آره به طور قانونی شاید ثابت کنه که من زنشم، ولی اون کلامی منو طلاق داده. من به تو دروغ نگفتم. من کاملا گیج شدم، هیچی نمیفهمم. دیگه چه دروغایی به من گفتی؟ علی لطفاً حرفمو باور کن. ازدواج با بیلو بزرگترین اشتباه زندگی من بود و براش تاوان خیلی بزرگی پس دادم. من همیشه تو رو میخواستم و همیشه میخوام. بیلو منو طلاق داده ولی نمیخواد راحتم بذاره. واسه همین اون منو تهدید میکنه که قانونا طلاقم نمیده. من خیلی میترسم علی. لطفاً کمکم کن. من نمیدونم واقعا چی کار کنم. نمیدونم چی کار کنم. ولی من بهت دروغ نگفتم علی.
سرت به کار خودت باشه. تو دیگه با تمنا هیچ ارتباطی نداری. اون هر کاری دلش بخواد میکنه، به تو چه ربطی داره؟ اون دهنتو ببند و از اینجا گم شو بیرون. اگه اون هنوزم همسرته، بازم نمیتونی بهش زور بگی. الانم بهتره آروم و بی سر صدا از اینجا گمشی بری بیرون. فهمیدی؟ باید به حساب این تمنا برسم. خودشو چی فرض کرده؟ من هنوزم که هنوز شوهرشم. به این راحتی ها ولکنت نیستم تمنا جون. الو، چطوری حسنا؟ بیلو تو؟ چرا با من تماس گرفتی؟ آخرشم همونی شد که بهت گفتم. منظورتو نمیفهمم. ای بابا، به خاطر همین سادگیته که اون تمنا داره ازت سوء استفاده میکنه. واضح بگو منظورت چیه؟ والا چی بگم؟ دارم همونی رو میگم که با چشمای خودم دیدم. بیلو من وقت ندارم حرفای الکی تو رو بشنوم. باشه، اگه میخوای گوش نکن. من به خاطر خیر و صلاح خودت با تماس گرفتم. باشه، بگو منظورت چیه؟ همین الان تمنا رو تو مسیرم دیدم. نمیپرسی با کی؟ درست بگو منظورت چیه؟ ولی یه چیزی رو به یاد داشته باش بیلو. اگه بفهمم حرفت دروغ بوده، حسابی حالتو جا میارم. ای بابا، من چه نیازی دارم بهت دروغ بگم؟ اسم اون شوهرت چی بود؟ علی؟ داشتن با هم دیگه بگو بخند میکردن. این چطور ممکنه؟ اون الان میاد خونه؟ اینو دیگه من نمیدونم، ولی با چشمای خودم دیدم. چرا اینو داری به من میگی؟ به علاوه مینا زنته، تو چرا اونو با خودت نمیبری؟ من خیلی تلاش کردم اما اون شوهرت حتی نتونست یک کلمه از حرفای من علیه تمنا رو گوش کنه. با بدبختی تونستم از دستشون خلاص شم. در ضمن من با زنی که یکی دیگر رو دوست داره چی کار میتونم بکنم؟ ببین بیلو، هر چی میخواست بشه شده. مینا بارداره. منظورمو میفهمی دیگه نه؟ اون قرار مادر بچت بشه. چی؟ بارداره؟ چی داری میگی؟ وای دیوونه که نشدی؟ حرفمو باور کن بیلو، من خودم نتیجه آزمایششو دیدم. یه دقیقه حسنا. اول اینکه من با تمنا همچین رابطه‌ای اصلا نداشتم. اون حتی به زور با من حرف میزد. بعد تو میگی که داره مادر بچه من میشه؟ ولی این چطور ممکنه؟ من خودم نتیجه آزمایششو دیدم. باور کن منم دیگه سر در نمیارم. ولی حسنا، این فقط یه نتیجه داره. اون چیه؟ یا اون داره دروغ میگه یا اینکه چی؟ ببین عصبانی نشی. مطمئنم اون بچه من نیست. اون فقط میتونه بچه یه نفر باشه که اونم علی. این ممکن نیست. داری مزخرف میگی. عجیبه. حالا چی کار کنم؟ از شر این ویکی چطوری خلاص بشم؟
مامان همین جوریش هم خیلی نگرانه. اون که خونش رو به خاطر من ترک کرده. ولی این ویکی اگه این موضوع رو به مامان بگم بیشتر نگران میشه. نه، من باید خودم یه راه حل واسه این مسئله پیدا کنم. این مسئله به خاطر من به وجود اومده. منم خودم باید تمومش کنم. انی تو هنوز بیداری؟ آره مامان، خوابم نمیاد. عجیبه، چند لحظه پیش گفتی خوابت میاد که دختر. چطور خوابت بیاد وقتی شکمت گرسنه‌ای چی نخوردی؟ صبر کن من میرم برات غذا گرم کنم بیارم. بهتون که گفتم گرسنم نیست. اگه گرسنم شد خودم میرم. چی شده انی؟ چرا با این لحن با من حرف میزنی دخترم؟ معذرت میخوام. من واسه کارهای دفتری خورده عصبیم. من که از اول گفتم حتما یه اتفاقی افتاده. یالا به من بگو چی شده، بگو. مامان گفتم که فشار کاریم زیاده. شما هم بخوابین دیگه. من مامانتم، نه تو مامانم. خیلی خوب، الان نگو، بالاخره که میگی. उसने छीना मेरा सब कुछ این بارداره. آره خب که چی؟ من ازدواج کردم، پس یعنی نمیتونم باردار شم؟ उसने छीना मेरा सब कुछ. اول اینکه من با تمنا همچین رابطه ای اصلا نداشتم. مطمئنم اون بچه من نیست. فقط یکی هست که اون بچه میتونه مال اون باشه، اونم علیه. نه، این دروغه. این ممکن نیست. علی با من نمیتونه همچین کاری کنه. ممکنه که واسه بیلو سوء تفاهم پیش اومده باشه، ولی اگه واقعیت داشته باشه چی؟ اون وقت من چی کار کنم؟ من بهت گفتم بری دارو بیاری، رفتی جواب آزمایش آوردی؟ این بچه یه تمناست و میتونه مواظبش باشه. تو لازم نیست نگران این موضوع باشی. اسم اون شوهرت چی بود؟ علی؟ داشتن کلی با هم دیگه بگو بخند میکردن. میذاشتی بمیرم، میذاشتی بمیرم. اگه تو چیزیت میشد من چی کار میکردم؟ اگه تو چیزیت میشد من هیچ وقت خودمو نمیبخشیدم. علی، تو با حسن حرف میزنی دیگه. چی میخوای بگی؟ بگو.
چی شده؟ چرا ترسیدی؟ ها؟ منظورم اینه که چه حرفیه که مستقیم نمیتونی به من بگی و علی به من بگه؟ حرف خاصی نیست حسنا، تو داری اشتباه میکنی. علی من با تو حرف نزدم. امروز جواب همه سوالامو از مینا میخوام. من جوابگوی تو نیستم. چطور جوابگو نیستی ها؟ تو خونه من داری زندگی میکنی، منو فریب میدی، بعد اینجوری رفتار میکنی؟ من یه ثانیه هم نمیتونم تو رو اینجا تحمل کنم. برو بیرون. من از اینجا هیچ جایی نمیرم. چرا نمیری؟ این خونه منه. تو فراموش کردی قبل از تو اینجا خونه علیه. اگه اون بهم بگه از اینجا برو من میرم. حسنا ما با آرامش میشینیم حرف میزنیم باشه؟ نه، امشب تصمیم گرفته میشه. تو اینو همین الان و همین لحظه از خونه بیرون میکنی. حسنا چی شده؟ تو به من شک میکنی؟ شک میکنم؟ من کاملا مطمئنم. تو همین الان باید اینو از خونه بیرون بندازی. من اینو اینجا راه دادم، نه؟ حالا منم میگم بندازش بیرون. حسنا تو داری به تمنا توهین میکنی. اوه آره، این بهش برخورد ها؟ من که آدم نیستم، هیچی به من بر نمیخوره، نه؟ وقتی من ناراحت میشدم اصلا بهش فکر میکردی؟ اصلا فکر میکردی که من چقدر دارم اذیت میشم و چی به سرم میاد؟ ببینم امروز تو چت شده؟ اینو از من داری میپرسی؟ باشه درسته، پس من بهتون میگم. تو نصف شب بیدار میشی و وقتی من خوابم میری پیش مینا. تو چی فکر کردی؟ که من هیچی نمیدونم؟ من همه چی رو میدونم. این همون اعتمادی بود که هیچ وقت نمیخواستی از بین ببریش ها؟ زود باش بگو چی میخواستی بهم بگی؟ همین که من با وجود دونستن همه چی چشمامو ببندم؟ اینو از این خونه بندازش بیرون. دیگه داره از حد تحملم خارج میشه. حسنا تو اشتباه فکر میکنی، اصلا همچین چیزی نیست. من هر چی میخواستم بفهمم فهمیدم. بهش بگو از این خونه بره بیرون. بس کن حسنا، تا کی خودتو فریب میدی؟ علی هیچ وقت مال تو نبوده. تمنا بس کن، من دارم حرف میزنم. چه حرفی میزنی؟ این دخترمه منه و من نمیتونم بیشتر از این فریبش بدم. چی؟ تمنا من و علی نه، بلکه تو فریب میدادی مینا. من به خاطر تو چه کارایی که نکردم. از خودم بیشتر دوست داشتم و مواظبت بودم و تو اینطوری برام جبران کردی. همه بهم میگفتن ولی من به حرف هیچ کس گوش نمیدادم. ولی امروز همه چی رو فهمیدم. تو هیچ وقت دوستم نداشتی. حسنا از اینجا برو بیرون. حسنا
تمنا از اینجا هیچ جایی نمیره. آبم نیست. تو اینجا چی کار میکنی؟ چطوری اومدی داخل؟ خیلی راحت. خودت در رو باز گذاشتی و از من میپرسی چطوری اومدم داخل؟ تو چرا اینجا اومدی؟ دلم میخواست تو رو ببینم. از اینجا گم شو قبل اینکه یکی تو رو اینجا ببینه. کی میخواد ببینه؟ اوه آره، من فراموش کردم. خاله کجاست؟ منو پیشش نمیبری؟ ویکی لطفاً از اینجا برو. چت شده انی؟ تو همیشه مگه نمیخواستی مامان تو ببینم؟ منم فکر کردم که بیام ببینم. آخه تو چی میخوای؟ میخوای بدونی چی میخوام؟ من فقط ازت یه خواسته کوچیک دارم. چه خواسته ای؟ انی چی؟ چرا نباید بره؟ چرا؟ بهم بگو چرا نباید بره ها؟ آها من چطور فراموش کردم؟ تو بگو این بچه ای که توی شکمت از کیه؟ این چه سوالی حسنا؟ اوه پس جواب همه سوالای اینو تو میدی. پس درسته جواب این سوالم بده. این بچه از کیه؟ حسنا تو خیلی خوب میدونی که این بچه بیلوه. دروغ میگی. تو داری دروغ میگی. من امروز با بیلو حرف زدم. اون همه چی رو بهم گفت که بین تو و اون هیچ رابطه ای نبوده. بگو این بچه کیه؟ کافیه دیگه، بیش از اندازه شد. لطفاً این مسخره بازی رو تمومش کن. این مسخره بازی نیست علی. این مسخره بازی زمانی تموم میشه که به همه جواب سوالام برسم. پس تو بگو مینا، بابای این بچه کیه؟ یا تو اینقدر پست شدی که حتی نمیدونی بابای این بچه کیه؟ حسنا بهت برخورد نه؟ قلبت شکست؟ اینجوری اذیت میشی وقتی یکی از حدش فراتر میره، درست مثل تو. انی ویکی لطفاً از اینجا برو لطفاً. انی عزیزم چی رو پنهون میکنی؟ مامانت که همه چی رو در مورد من و تو میدونه که من و تو چقدر همدیگر رو دوست داریم. این دختر کجا رفت آخه؟ انی دخترم. ویکی لطفاً از اینجا برو. حداقل به حرف من گوش کن.
من به همه حرفات گوش میدم ولی فعلا از اینجا برو. نمیدونم کجا رفتی. اینی دخترم تو کجایی؟ کجایی عزیزم؟ پس یه کاری میکنم، همینجا پنهون میشم. آه اینی تو اینجایی دخترم؟ من نگران شده بودم. تشنم شده بود، اومدم آب بخورم. خوب عزیزم، زود بیا باشه. میام. چقدر میترسی؟ تو چی میخوای؟ تو که شماره تلفنتو به من ندادی. فکر کردم خودم بیام و بهت اینو بگم که نوبت قصه بعدی رسیده. اگه من بهت بگم که هیچ پولی بهت نمیدم چی؟ پس جواب منم تا آخر همینه که خودت مسئول آبروریزی خودت میشی و اما اون کاری که الان پیدا کردی از اونم اخراج میشی. فهمیدی؟ واسه همین هرچی من میگم همون کار رو انجام بده. هم تو خوشحال میشی هم من خوشحال میشم. در ضمن نصف شب با این قیافه خوابالود زیباتر به نظر میرسی. علی، من بیشتر از این دیگه نمیتونم بشنوم. اجازه بده. چرا با اون حرف میزنی؟ من دارم از تو سوال میکنم. حسنا، بریم تو اتاق. هیچ جایی نمیرم. امشب همه واقعیت رو باید بفهمم. واقعیت؟ آره. قسم میخورم که نمیتونی تحملش کنی. تمنا، زن پستی مثل تو هیچ وقت تو زندگیم ندیده بود. کافیه. قبل از این همه دریوری به حرفای من گوش کن. شوهر تو هنوزم عاشق منه و اون بچه ای که تو انقدر ازش میپرسی بچه ی کسی نیست جز علی. تو چی کار کردی حسنا؟ تو چی کار کردی؟ چی؟ تو زدی من نمیخواستم فریبت بدم، میخواستم بهت بگم نتونستم. حسنا به توضیح میدم. نمیخوام چیزی بشنوم، فقط همین مونده که بگی از اینجا برم. من واقعا بدون سر و صدا از اینجا میرفتم. چرا با من این کارو کردی؟ حسنا من میخواستم بهت بگم ولی جرأتشو نداشتم. چیو میخواستی بگی؟ ها؟ این که به من خیانت کردی؟
علی تو که از خیانت متنفر بودی. چطور تونستی به من خیانت کنی؟ تقصیر من این بود که هیچ وقت ازتون چیزی نپرسیدم. شما دوتا با هم دنیا رو سرم خراب کردی. چرا مینا؟ چرا علی؟ چرا به من اون رویایی رو نشون دادی که نتونستی به واقعیت تبدیلش کنی؟ بس کن دیگه حسنا، این نمایش رو تموم کن. علی راضی شده، اون با من ازدواج میکنه ولی تو هم همسرش میمونی. ما در آرامش میتونیم با هم زندگی کنیم. چی؟ تو چی گفتی؟ خیلی عالیه. همه عمر به من چی میگفتی؟ که من لباسای کهنه تو رو میپوشم ها؟ امروز انقدر صبور شدی که لباسای کهنه منو بپوشی و مشکل نداشته باشی؟ نه، تو داری اشتباه میکنی. تو فراموش کردی علی برای من بود و برای من هست، برای منم میمونه. خب قضیه تموم شد دیگه. به شما دوتا زندگی جدیدتون رو تبریک میگم. بهتره که دیگه من از اینجا برم علی. حسنا، تو چطور میتونی منو تنها بذاری بری؟ واقعا؟ چطور تو میتونی؟ داری مانع من میشی علی؟ با چه حقی؟ شما همه ی حقوقتون از دست دادین علی، فهمیدی؟ حسنا، تو همسر منی، هنوز تو عقد منی. تو احساساتی شدی و این حرفا رو میزنی. تو نمیتونی منو رها کنی. تو نمیتونی. من دیگه با تو هیچ نسبتی ندارم. حسنا، شما دوتا که دارید پیوند جدید میسازین، این وسط من چی کار دارم؟ حسنا، حسنا لطفاً به حرفم گوش کن. حسنا، حسنا، تو خیلی خوب میدونی که این بچه بیلوه. دروغ، تو داری دروغ میگی. من از اینجا هیچ جایی نمیرم. چرا نمیری؟ این خونه منه. تو فراموش کردی قبل از تو اینجا خونه علیه. اگه اون بهم بگه از اینجا برو، من میرم. حسنا، تو داری به تمنا توهین میکنی. بس کن حسنا، تا کی خودتو فریب میدی؟ علی هیچ وقت مال تو نبوده. حسنا، تمنا از اینجا هیچ جایی نمیره. دیگه کافیه. داری خیلی زیاده روی میکنی. دیگه این مسخره بازی رو لطفاً تمومش کن.
تو چی کار کردی؟ من چی کار کردم؟ خودتو به اون راه نزن تمنا. چرا این حرفا رو بهش زدی؟ بالاخره که یه روز واقعیت رو میفهمید دیگه. از همه چی باخبر میشد. من اگه میگفتم شاید میتونستم استان رو قانع کنم. من اونو میشناسم. مگه ندیدیش؟ اون هیچ وقت به این راحتی یا این موضوع رو قبول نمیکرد. برای همین تو بهش همه چی رو گفتی؟ اون بیچاره دلش شکست. تو کجا میری؟ دارم میرم با حسنا حرف بزنم. هیچ فایده ای نداره. ندیدی چقدر عصبانیه؟ تو چی میخوای؟ که بذارم بره؟ همینو میخوای؟ علی تو چرا منو دعوا میکنی؟ اون به حرف تو گوش نداد. تقصیر من چیه؟ باشه درسته ما اشتباه کردیم. ما معذرت خواستیم و اون باید میبخشید. تو میخوای با من ازدواج کنی. اونو که نمیخوای طلاق بدی. شوهر تو هنوز عاشق منه. بچه‌ای که انقدر ازش میپرسی برای کسی نیست جز علی. این نمایش رو تمومش کن. علی راضی شده. اون با من ازدواج میکنه و تو هم همسرش میمونی. امروز انقدر صبور شدی که لباسای کهنه منو بپوشی و مشکل نداشته باشی؟ تو داری اشتباه میکنی. تو فراموش کردی علی برای من بود، برای من هست و برای من میمونه. حسنا کجا داری میری؟ هر جایی برم ولی اینجا نمیمونم علی. من نمیذارم جایی بری حسنا. نمیذارم از اینجا بری. دیگه اینجا نمیمونم علی. امشب همه ی حد و مرز و شکستی. یه ثانیه دیگه هم اینجا نمیمونم. نمیدونم چی میشه. ببین من میدونم که علی بهت خیلی وابسته است. اگه تو بری اون خیلی ناراحت میشه حسنا.
تو هستی کنارش که حواست بهش باشه. نه حسنا، اگه تو میخوای من از اینجا میرم. ولی تو نرو. مردم چی میگن؟ که یه خواهر زندگی خواهرش رو خراب کرد. تو نیاز نیست به این چیزا فکر کنی. تو این جامعه این مردم هیچی نمیگن. به تو این خونه و این راحتی مبارک باشه. من اشتباه کردم. ازت معذرت میخوام. منو ببخش. دارم واقعا ازت معذرت میخوام. علی، من کی باشم که تو رو ببخشم؟ از خدا میخوام همیشه خوشحال باشی. دعای من همینه. تو نمیتونی منو ترک کنی. تو همسر منی، شریک زندگیمی. نه علی، هر نسبتی که با تو دارم فقط اسمیه. به علاوه پیوندی که روی کاغذه نمیتونه زنجیر پاهات بشه. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा। या रब्बा करे किसी प्यार का